هر کی میگه پول خوشبختی نمیاره، پولشو برداره بیاره بده به من، بره خوشبخت زندگی کنه. این عادی سازی فقر تو مملکت ما. پول خوشبختی میاره، خوبم خوشبختی میاره. چون نمیتونن به راحتی پول در بیارن، میگن پول خوشبختی نمیاره. هر جا که پول هست خوشبختی هست، خیر و برکت هست، فراوانی هست، خدا هم هست. هر جا که پول نیست بدبختی هست، بیچارگی هست و 1001 داستان پشتش. من قبول دارم سلامتی خوشبختیه، خانواده خوشبختیه، اما اگر پول نداشته باشی همون خانوادت هم تو رنج زندگی میکنه. تو زیبایی، تو باهوشی، تو دانشمندی، اما اگر بی پول باشی به تو خواهند خندید. اگه عقل داری، اگه دانشمند هستی، به پولدار بودنت هم فکر کن تا نیازمند کسی نشی. تا اگه خدای مغز جهانم بشی به یکی لب تر کنی میگه ندارم، بدت میکنه. پس دمت گرم، عقلت به جاش، هوشت به جا، استادیت به جا، به پولت هم بیاندیش تا محتاج کسی نشی. اگه محتاج بشی تحقیر خواهی شد. به خاطر اینکه ما بتونیم از خوبی دفاع کنیم باید قوی باشیم. چرا ما باید ضعیف باشیم از خوبی صحبت کنیم؟ پولدار باش، خوب باش، پولدار باش، ببخش، به همه کمک کن. نه ضعیف نباشیم که بگیم خوبه جهان، نه قوی باش بگو خوبه. برای دفاع از خوبی باید قوی بود.